خب بچه ها، من گفتم که میخوام یه چیزی بخورم خودم. خب با شما بخورم دیگه. ببینی این تا دیگه این دفعه که رفتم خونه آذر، آذر کسی با بازم من چند تا گز دارم، آرداش مونده. میخوای آرداشو بدم؟ تو از این آردا خیلی خوب درست میکنی. گفتم آره بده. از همون آردای گز برداشتم اینو درست کردم. کل برنجم داد که من دیروز با سیاوش قرار داشتم. بعد آذر گفتش که غذا رو بدم ببر. گفتم آره بده، به جای اینکه ما بریم رستورانی جای این غذا رو بده من بگم که با سیاوش بخوریم. به سیاوش گفتم سیاوش غذا تهیه نکن، ما قلیه ماهی داریم دستپخت آذر. گفت من ماهی دوست ندارم. گفتم اوکی باشه، من خودم میخورم. منتها دیروز دیگه نمیتونستم بخورم، نگه داشتم امروز خورم. خب این از این غذای از اینم بیاریم. خیلی ماهی، من اولین بار نمیدونم، فکر میکنم شاید قبلنم خورده بودم کوچیک بودم یا حالا کی بودم، ولی الان دومین باره که با آذر دارم میخورم. چه خوشگل. اصلا بیام یه دونه عکس اینجوری بگیرم، نمیشه. ما دوتام از این فلفل ملفلا بزنم، یه دونه عکس بیایم بگیریم دیگه ازش بگیریم. لا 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 لا. خب خوبه، بسیار خوب. ما بعضی موقع با عکسایی که میگیریم خیلی لذت میبریم. من امروز باز هم عملگی کردم و کار میکن مگو چیز کار، این قفسه رو تموم کردم، لباس ها رو تقریبا جدا کردم و اونایی که یه بسته انقدری لباس خوب و اینا خوب بردم گذاشتم دم سطلاش ها، زباله ها. بعد میخوام اتاق رو یه سری عوضش کنم که احمد میاد کمکم میکنه که ما این میز رو جا به جا کنیم. گفتم تا احمد نیمده ما غذا رو بخوریم که در واقع صبحانه، نهار، شام با همه. خب ما تردیگو حالا روغنم هم تمام شده. میتونین از چه روغنی استفاده کردم؟ خیلی جالب، یه دونه روغن برای من فوزیا آورده بود، از اون روغنهای عالی. آها، سیاوش چی شد؟ سوال خوبی. یه چند تا روغن کوچولو هم برای من برای سالاد بوده ها، ولی ازشون استفاده کردم برای همین که زردم کرده.
یه دست میز ناهارخوری و مبلم بگیر. اوی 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 اوی. حالا صبر کنین، من در این کارا بسیار بسیار هم ناشی هستم و هم آرام. میگیره جزء برنامه من هست سهل. او من نترسم، آرام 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 آرام. خب چقدر خوب باز شد، چقدر خوب باز شد. من درست نکردم این غذا، یه غذای جنوبیه که آذر درست کرده. امروز هم یه خانمی از آمریکا به یه دور همی در خونه آذر یه هدیه داد که یه دوره همی خوبی بذاریم. خب سیاوش رو داشتم میگفتم، یه روز وقتی رفتم، چون رفتم و گفتش که من خیلی با خودم فکر کردم که تو رو ببرم خونم و اینا. من تا حالا یه توضیح در مورد خونم باید بدم که این خونه رو من از یه خانمی که سالمند بود و فلان و دیگه توی این خونه های سالمند ها. خونه های سالمند ها اینجا خیلی قشنگ درست میکنم با امکانات مختلف. گفت همه چیزش افتضاح بود چی چی، یه سری حرفا زد دیگه. گفتم مهم اینه که تو منو میبری اونجا. بعد وسط راه گفتش که من قبلا انگیزه نداشتم که این خونه رو مرتب کنم، حالا انگیزه گرفتم و دو هفتم بیکارم یا چیزم، دو هفتم مرخصی گرفتم و میخوام که این خونه رو مرتب کنم. بعد نرسیده به اون خونه، خیلی هم جالب بود، خونه شون این ور کمنده اون ور، اینجا کمنده اون ور خونه سیاوشه. خیلی جالب شد. گفتم من اینجا اومدم، این همسایه‌تونه دیگه. خیلی نه، امیدوارم با هم دوستای خوبی بشم. وای نات، ما همه ایرانی ها رو میخواییم با هم به وحدت برسونیم. به جای اینکه یکی بلند شه بگه تو چرا از یه مرد هدیه گرفتی؟ خب گرفتی که گرفتی. تازه از اون مردم تشکر کنه که مثلا به من، به دوست منم هدیه دادی. این جریانی که سر کفش کتونی بهار پیش اومد، نفس گرفتن هدیه یک زن از یک مرد، یه مردی که حتی غریبه است، خب تو گروه ما اومده بود، اشکالی نداره. همه این مردای غریبه خواسته به من هدیه بدی، من میگیرم. نفس این مسئله اشکالی نداره، منتها اونجایی که ما توی لایف چت امیر دوست شریک زندگی بهار
میگفتش که چرا به من نگفتی؟ خب به اونم بگو دیگه، مثلا به همه بگی. مثلا برنجه اینقدر خوشمزه است، برنجم از آذرها همینجوری خالی خالی بخور اصلا. برنجا رو خالی خالی بخور هستم. سیاوش موقعی که داشتیم میرفتیم یه دفعه دیدم کلید خونش رو در آورد، گفت میخوام کلید خونم رو بدم به تو. گفتم برای چی آخه؟ گفتش که داشته باشی بیای بری. گفتم خب این که خیلی خوبه، اولا که تو اصلا کلید خونه تا حالا به کسی دادی؟ گفت نه. گفتم خب بده به یه کسی، مثلا پشت در موندی، میدونی اینجا خرج پشت در موندن چقدر گرونه، من الان پشت در بمونم میرم کلیدو از همسایم میگیرم. گفت نه من این کارو نکردم. گفتم به این دلیل که تقریبا خونت نزدیک خونه منه، یه حدود یه ساعتی پیاده. حالا پروفسورا نیاید بگید ماسخه فلانه بده خوبه، بذار بخورم. خب کلیدشو گرفتم، کلیدش هم اینجاست. بعد رفتیم محوطه خونش، خیلی خوب بود. توی خونه چشمتون روز بعد ببینه نبینه، خیلی افتضاح. وسط راه به من گفتش که تو بیا با من زندگی کن، خرج هزینه‌هامون چی میشه فلان میشه. گفتم اصلا این حرفو ولش کن، من هیچ وقت خونه خودمو. گفت یه دفعه دیدی با هم مثلا اختلاف پیدا کردیم میری توی اتاق دیگه اون ور تو زندگی میکنم. گفتم اینجا در این محبته به این کوچیکی، گفتم من حس دوستی بهت دارم و هر روزم داره رابطه‌مون بهتر میشه. لباس شویی رو گذاشتم و لباس شویی داره کار میکنه. مرسی بچه های کوچولو، راست میگه. بذار در ببرم، صدای لباس شویی اذیتتون نکنه. خب گفتم که من از رابطه عشقی که احساس نمی کنم عشقی رو چیز دیگر اما نه باشده من نیست، معلومه دیگر. با خودش گفته که خب واقعا اومده زندگی من، برنامه های من، نمیدونم کارهای من رو دیده، گفته خب خیلی میتونه تو زندگی من موثر باشه. گفتم بابا ما بدون پارتنری و بدون فلان اینا من برای تو همیشه هستم. من 10 سال با احمد دوستم، 20 سال با زیا دوستم، بالای 20 ساله. این همه مدت نمیدونم با بیژن دوستم، همشون هم با هم دوست کردم. 8 ساله با زیا، با نجیب دوستم، تو هم یکیشون دیگه. برشو من بیام خونم رو عوض کنم با تو، بعد که مثلا بشینیم برای خودم دردسر درست کنم. خونه رو دیدم خیلی افتضاح کثیف.
گفت خب من نرسیدم و فلان و بهمان و اینا. بودم حالا درستش میکنیم. خونت در مقابل خونه رالف قصره. چون خیلی کثیف و اینا بود، خیلی به هم ریخته بود، خیلی افتضاح معلوم بود که اصلا کاری روی این خونه نکش نشده. یه دونه چیز اصلا خیلی افتضاح، حالا کار ندارم. بودم اجازه دارم عکس بگیرم. گفتم عکس رو برای خودم و بچه هایی که بخوایم برای خونت کاری بکنیم میفرستم، عکس رو اینستاگرام نمیفرستم. کانالم نمیفرستم، بر کسایی میفرستم که بخوایم این خونه رو مرتبش کنیم. مثلا بگم برای این پنجره چیکار کنیم، برای این اتاق خواب. تختش هم به صورت چوباش رو زمین بود، خودش روی دوشک میخوابید. گفت تخت رو باید وصلش کنم. گفتم باید از کیا کمک بگیرم و اینا. حالا به ذهنم رسید احمد، اوله، نجیب، فلان. ولی آخر سر با خودم فکر کردم بهترین گزینه اوله هست. حالا ببینیم به کمک همدیگه ما آیا میتونیم همین خونه سیاوش هم یکی از خونه های خودمون بکنیم. این چقدر قاشق گنده است. این دهن من بره خیلی. یه بار رفت خیلی زیادی گنده بود. خب. بعد که نمیشد اصلا اونجا نشست، حتی یه چایی خورد، هیچی. گفت بریم بیرون دیگه. گفتم باشه بریم بیرون. یه فیلمی هم گرفتم و اومدیم و گفتم گفت بیا بریم بشینیم یه کافه چایی بخوریم، که منم اونجا یه ساندویچ خوردم. خیلی ماهیمون برای امروز. حالا به کمک هم دیگه ببینیم که خونه سیاوش رو منتها باید غرورش رو بذاره کنار. من خجالت میکشم، من فلان. گفتم ببین من خونت رو دیدم، تازه احساسم بهت بهتر شد. احساسم به خونت خیلی افتضاح شد، ولی به خودت که خونه رو نشون دادی بهتر شد، چون واقعی تر شدی. اینو نمیذارم، هنوز تموم نشده ها. اینجوری بمونه اینجا. این برنج خیلی خوب بود. بیا اینجا ببینیم اینجوری بخوریم. بشستم سیرا رو ببین. این سیرا رو بخورم باید دیگه. این سیر بمونه برای شب. چه کار خوبی کرده، سیرا رو با سیر تازه رو همینجور گذاشته توی برنج. خب بیام ببینم چند تا پیام. الان صحبت هست قاشق بود. تو اگه کار میکردی این همه شکم رو نداشتی. خب اینم حرفیه دیگه، راست میگه. شکمم بزرگ، راست میگه، باید خیلی کار شکمی بکنیم. کار شکمی بکنیم، شکمه کوچیک بشه. باش راهله، راهله های من تا حالا راهله تو رو ندیده بودم تو لایو. خوش اومدی. من اولین بار تو رو تو لایو دیدم. بچه ها گفتن یه انقلاب باید خونه سیاوش هم بشه. ولی یه کار خیلی قشنگی رو سیاوش رو آذر کرده. سب کنم خورت بدم بعد نیایید بگید که نمیدونم چی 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 از این خورشتر رو ببینم. مهم
من همیشه فکر میکردم اگه ماهی رو بریزیم توی خورش خیلی بد میشه. تا قلی ماهی خوردم همیشه فکر میکردم ماهی رو باید سرخ کرد. آذرباس سیاوش صحبت کرد، سیاوش گفته خیلی محترمانه خیلی خوب و قرار شد در چند روز آینده آذر پیام بده و ما بریم خونه سیاوش. نه نه، خونه آذر یه غذای خوب سیاوش هم دعوت کنه، اونجا یه برنامه ریزی بکنیم برای یه تحول در خونه. گفتم تا حالا کسی اومده خونت؟ گفت به غیر از اون بچه هایی که اومدن مشروب خوردن کسی اینجا نیومده. گفتم اینایی که اومدن مشروب خوردن کجا نشستن؟ گفت هیچی، یه دونه مبله، یه مبله این چنینی بود که روشم کلی وسیله اینا بود. گفت اینا رو کنار زدن مشروباشون رو گذاشته اونجا خورد. میزم که نبود، میزم که نبود. خب خونه جای قشنگ، خودش قشنگ، کافتریا داره، نمیدونم امکاناتی که برای سالمندان هست. حالا این که سالمند نیست ولی خونه اینجوری به دستش رسیده خیلی خوبه، از اون خونه های خوبه. بمونم اونجا. خلاصه یه غذایی شد با این برنج عالی. ما بیا مثلا ماست بخوریم، سیر که خوردیم ماست هم بخوریم و ماهی هم که توش بود و دیگه قش کنیم. مهم اینه که تو اینجایی دیگه. من علی رغم تمام پیامای منفی شما، مهم اینه که تو من لایف میذارم میای بالا. منم دارم با چاقو، نه کارت، با چاقو دارم میخورم امتحان میکنم چاقو. من یه بار رفتم رستوران ایرانی ها، رستوران ایران که بودم هی میشون میرفتم تو رستوران میگفتم برای من یه کارت بیارید. یه بار رفتم که گفتش کارت، رفت یه چاقو آورد. گفتم کارت، نگفتم چاقو. که همیشه سر این کارت توی رستوران ها مسئله داشتیم. خب از شما یاد میگیرم، اشکال نداره. زیبا راهله میخواد بیاد بالا. نه من، ما راهله خواست بیاد بالا از اول به من میگه. حتما این فیک با راهله است که میخواد بیاد بالا. خلاصه ما خود راهله رو دوست داریم. اگه این فیکش هم هست ما خودش رو دوست داریم. این که میخوری چیه؟ ماسته. حالا میارم یه شکلات هم میارم، یه شکلات خوشمزه هم میارم. زیبا با سیاوش سیکس داشتیم؟ نه. من از طرف اونم احساس جنسی نمیدونم، اون بیشتر دنبال کسیه که باهاش زندگی کنه، باهاش باشه.
خب ما هم که نیستیم. احساس جنسی فکر نکنم اونم به من داشته باشه. من نمیبینم، من حس نمیکنم. حالا اینو ولش نمیکنم. خب خورما و گردو بیار بعد از. نه گردو دارم، خورمام که آذر به من داده بود. نجیب فردا میخواد بیاد پیش من، اگه بیاد با هم بریم یه خرید خیلی خوب میشه. نجیب واقعا انقدر کمک برام، احمدم خیلی کمکه. احمد بیاد یه سری کارهایی بکنه. حالا ببینیم خونه سیاوش رو چیکارش میکنیم. با نجیب سیکس داشتی؟ نه. به اندازه کافی حشری از حالا پیشنهاد خورما و گردو هم میدید. چقدر خوب زیبا، تو چقدر خوبی. مرسی. با احمد و زیا نه، با اینام نه. با احمد که یه توضیح دادم، آره دوغ شد، یه نمیشه گفتش سیکس. ما هیچ وقت حتی هم دیگر رو نبوسیدیم. بوسای جنسی ها وگرنه مثلا اون که هیچ وقت من رو نبوسیده، حتی اینجوری نبوسیده، ولی من رفتم اینجوری اینجوری بوسیدم. نجیب حالا هرچی اسمشو بخواییم بذارین، نجیب از این که منو اینجوری دوست داره که هر موقعی که کار داشته باشم میاد انجام میده، برای من ارزش. احمد یه مدت قهر، خب احمد فاصله‌شو داره دیگه، ولی خب کاری هم باشه میاد انجام میده. گفت سه چون اتفاقا یکی از دلایلی که ساعت برای لایف تعیین نکردم به خاطر این بود که سری بذارم، تا دیدم برنجه داره ها گرم میشه اینا سری گذاشتم. گفتم که چون احمد گفتش سه تا چهار میام. گفت تو چی دانشجو را گفت یاخت صدا بالا همه بگی سهر واقعی، سرائل واقعی. خوب باشه، راهله که واقعی هستش. مهم نیستش. اگر من الان از این یکی لایو هم میبینم، از این یکی بگه که از این یکی موبایلم ببینم، اگه گفت من میخوام بیام لایو بالا، میگم باشه بیا بالا. آها ای سیاوش، هلو سیاوش. سلام بانوی بسیار زیبا. سیاوش من تو لایو هستم. آها خب. ببین زنگ زده بودی واسه همین، من رفته بودم که توی بکنم چه میدونم. بذار من یه چیزی بگم. میدونی برای چی؟ من نظرم اینه که اوله بیاد اوله رو بگیم. اوله رو که کوتاه اینجا دیدی، من بهش امروز پیام بدم که بیاد تخت رو درست کنه. تخت تو رو بابا من گفتم خودم میخوام درست کنم عزیز دل من. خب من نه بگو، نه بگو نه دیگه، من که نه گفتم هنوز نمیخوای. تو گفتی آخه یه نفر میخوام. نه ببین فعلا نه. باش اوکی الان حرفتو بزن، من تو لایبم بگو. آره. من چی میتونم زنگ بزنم؟ خب کار واجبی داری؟ نه کار واجبی که نه، امروز قرار بود به صدا من بیان فرمید دیگه. حالا کی قرار بود؟ کی قرار بود؟ حالا شنبه خب. شنبه است دیگه. نه امروز یک شنبه است. دیروز دوباره فکر کنم که دیروز من اومدم پیشت دیگه. خب حالا باشه، حالا با هم حرف میزنیم ببینیم. یه برنامه من میذارم برای اول خونت، بعدش ببینیم کجا میریم. بای بای تا بای. آره خیلی خوب، پس فعلا تا یک دو روز من مزاحم نمیشم. خب باشه نه دیگه هرکی. خب باشه برو درست کن دیگه. تو برو، گفتی اون خونه رو من دارم من کلید خونه رو دارم، یه دفعه دیدی با یه کسی رفتم اونجا تخت رو درست کردم. نه یای غافل گیر بشی. خواهش میکنم نکن، خواهش میکنم نکن. خب
پس برو یکی دو روز دیگه میبینیم دیگه خونه رو. من در مورد خونت هم گفتم که چجوریه، عکس ها رو فعلا نفرستادم جایی، ولی یه توضیح دادم که چقدر آره. دو روز وقت داری تخت رو درست کنیم. بای بای، خدا حافظ. خدا بذار ببینیم که هیچ، برو خونه رو درست کن که آدم بتونیم بیاد اول یه چایی تو اون خونه بخوریم، بیاد بتونیم یه چایی بخوریم. من نتونستم کجا بشینم، والا وایستاده بودم اینجا، حالا کجا یه چایی بخورم یه دونه. چی این شد حالا؟ من بیا با من زندگی کن، سنگ بزرگ چی میگه آخه؟ اول یه چایی بده و بعدا. خب بذاریم ببینیم که راحله واقعا میخواد بیاد یا نه. آها بیان لایف. خب آها زیبا چجوری میتونم تماس بگیرم؟ آها اوکی اوکی اوکی، خیلی خوب. بیا بگو بیاد بالا. دیدم. اوی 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 اوی، راحله میخواد بیاد لایف. راحله بیا ببینیم، راحله بیا ببینیم. اوی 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 اوی. آره دیدمت، فکر میکردم فیکی. خب بیا بالا ببینیم، قبول اکسپ کن. آخه وای وای گو لایف. بازم بریم ببینیم که چی. راهله سیاوش زیبا رو لو داد. همه بیایید منو لو بدید، همه بیایید منو لو بدید، هر چی میدونید بگید، خوشحال میشم. دیدم نه اون نیستش، اون نیست. زهرا زارا علیزاده. خب خیلی خوب، اشکال نداره. زیبا شوهر دزدی خیانت بزرگیه. خب اوی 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 وای سنسیم یه لایف چه هدیه ای؟ از همه هدیه هات بالاتر این لایوت شد. او اینم خواهرته؟ آره. همون که منو تو رو به من منو به تو معرفی کرد. آره همونه. مرسی دختر خوبه. یکی از طرفدارات هم اینجاست که معتادته، معتاد در حال معتاد من بیاید. اعتیاد به زیبایی، اعتیاد خیلی خوبه. بابا بیاد دیگه، هزار نفر. نه بابا هزار نفر، هزار نفر. بیا ببین حامد اجازه بده دیگه. کیه کیه؟ الان همه رو نشون میدم اینا ها، همه زیبا نامت میکنی. ببین زیبا بذاری این تو کامنت رو. به های به سلام به به مرسی. شما از به تو چی زیبا؟ اینی که معتادته بدون تو صحبت نمیخوره. اسم چی؟ شهناز. مرسی. چه لایو صبح نهار شام خوبی شد، باورم نمیتوند که راحله اینجوری بیاد. بابا ایول ایول. مگه من با شما قرار نداشتم؟ حرف بزنید. اینجا تو لایو عالی شد. خب راحله خوشگل ما. خیلی خوب. به به خواهرت هم اسم خواهرت یادم رفت، یه بار بگو. مریم تو من انقدر منو به راحله معرفی کردی، خودت پاشو بیا گروه دیگه. من خیلی سلام تو گروه گروه نه رابطه همون نزدیکتر بشه. من هستم، من نمایندشم. نماینده باشه.
مرسی. سهیل کو؟ سهیل. سهیل خونه پیش بچه ها. آخه بچه ها گل سهیل هم به امروز گل سهیل هم بهتون نشون بدم. البته ببینید 10 روز پیش برای من گرفته بود. بیا گل سهیل، این هم گل سهیل، سهیل برای بگر. چقدر خوب مونده این گل، هنوز مونده 2-3 تا. ببین هنوز یه سری ورش داشتم اونایی که چیز شده بود، بقیهش هنوز امروز درستش کردم. ببین چقدر گل خوبه. بچه ها همه تو لایوین، بچه های شمال، بچه های چاپ، دوستداران زیبا نوک. مرسی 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 مرسی. خب مرسی، ممنون ازت. خب کامنت چرا باز میکنم الان ماشو ببین مثل توه کی شهناز. آفرین خیلی قشنگ. بذار منم باز کنم، بذار یه سر منم باز کنم. چیکار کنم؟ باز کنم اینجوری کنم اینجوری کنم اینجوری کنیم اینجوری کنیم. تغییر مدلم راهی داده بود برای تغییرش، مدل کوتاه کردن ما. آره انتخابش از ایشون بود دیگه، کدوم چی رو چجوری کوتاه کن چجوری باشه و فلان. خب گفتم ببین من براش عینک فرستادم، کامنت های منو نمیبینه، میگه فیکه این. اصلا قافلگی شدم، قافلگی شدم. خیلی آره. هوای خوبه، خیلی عالیه. نمیشم به کارات برس. خدافظ. مرسی مرسی مرسی، ممنون ممنون، مرسی. با خدافز. یکی دیگه از بچه ها، مرسی، متشکر. یکی از بچه ها هستش که همیشه کامنت منفی میده. نیومده بود، الان تا اومد راهله اومد، اومد کامنت منفی شد. باریکلا کجا بودی؟ زیبا صوت، زیبا صوتی هم نبسته. نه نبست. خیلی خوب. خوشحال، خیلی خوشحال شدم بابا. اصلا بچه من باور نکردم اینقدر من راهله رو دوستش دارم. خب واقعا اینقدر خیلی خوشم میاد ازش. بعدم که وقتی گفت میخوام بیام تو لایف، از همه هدایایی که تا حالا داده برای من این هدیهش بالاتر شد. هنوز گیر سوتیان هستم. هستم بابا. توی همین همایش ایرانیا چند سال پیش، سال 2005 و اینا، طرح جلسه موضوع این بود که زیبا سودیان نداره. پولشو دوست داری؟ آره پولشم دوست دارم، پولشم خیلی دوست دارم. واضحه دیگه. زیبا با حالی، مرسی. سیاوش پولدار هست. اتفاقا سیاوش تعریف کرد که همین چند هفته پیشم جیبشو زدن، 5500 تو جیبش بود زدنش. گفتش که حالا خوبه که خیلی ناراحت نبود. خیلی بود، نه پول دارم نیستش، وضع مالیش خوب نیست. خیلی خوب باش، نردیدم. مرسی، خوشحال شدم که خوشحالی عزیزم. مرسی مرسی مرسی. خوشگلتر شده چون شما منو خوشگل میبینید. امروز من با تیپ کارگری اومدم تو لایو دیگه. دیگه فقط بلند شدم و یه دونه اینم گوشتر برداشتم و این لباس. کلی لباس بردم گذاشتم که از اینا خیلی خوشحالم کرد. سوا کردن این لباس ها یه بسته انقدری. لباس های خوب ها. یه سری لباس ها هست که شما میندازید همینجور توی صندوق منسوجات، یه سری هم لباس هستش که خب خوبه، قابل استفاده است. اینا باید تمیز باشه، مرتب باشه. اینا رو همه رو مرتب کردم گذاشتم توی چیز. زیبا خیلی شیک و قشنگ غذا میخوری. خوب مرسی مرسی. بعضی موقع هم دیگه اینجوری غذا میخورم، بستگی داری. یه موقع با دست میخورم، یه موقع مونده با پام بخوری. تا
تو که همه چیزت نظر و نزورات. آره بابا، بچه حالا سر گربهشو فرستاده بود، عکس گربهشو برای من، که عقیم شده دیگه نمیره بیرون. بعد میگه گفتم بازار ما کساد شد دیگه، این گربه مستر بلک هی میرفت بیرون، این میرفت میگفت یا زیبا پیدا، وقتی پیدا میشد یه 50 یورو 100 یورو برای من میفرستاد. زیبا لنگو چوبی قشنگ. آره سبکم هست. زیبا درباره بهار حرف بزن. بهار حرفامو زدم دیگه. به نظر من بهار همین که توی گروه مونده و همین که داره میشنوه، کامنت های مثبتی خیلی هاشون نیستن. نظرات منم یه مقدار نظرات خوشایندی برای بهار نبود، ولی خود بهار میدونه که من فرهنگ حسبی ندارم و امیدوارم با این مسائل یه تکونی بخوره در رابطه با این. من چرا مثلا احساسم اینه که کلن فوکوس بهار روی منافع شخصیشه. مثلا فرض کنید که خب یه کسی مثل سارا که 5 میلیون بهش هدیه داد تا این بره اون دوره فشیال و اینا رو ببینه، سارا از سوئد، خب این درست هدیه داد بهش، ولی خب شما در مقابل، اگر آدم در مقابل هر مسئله ای احساس بکنه که خب من هم متقابلا چی کار بکنم، این خیلی خوبه، باعث میشه که این رابطه یه ماندگاری باشه. خب مثلا من در رابطه با بهار، در رابطه با خودم این مسئله رو ندیدم. خب شما تو دور همیا شرکت میکرد میرفت، خب تو دور همیا شرکت کردم خب خیلی منافعم داره، شما روابط مختلفی رو آشنا میشید، هدایای مختلفی رو میگیرید، وسایل مختلف میگیرید، اون وسایلی هم که خودتون نمیخواید. این نشد که مثلا شما چون دوتا کیک پختی یا یه دونه غذا پختی این شد کار، این نمیشه که کار، این کاریه که شما داری برای خودت. خب اون غذایی که تو بردی، خب غذای دیگر هم خوردی دیگه، این لباسی که تو بردی لباس دیگه هم گرفتی دیگه، این که کار نمیشه. این که شرکت کردی رفتی، بله خیلی خوبه، ولی من نظرم اینه که تا موقعی که آدم روی منافع شخصی صرفاً خودش رو ببینه، من خودم خیلی منافع شخصی برام مهمه، اما اینکه برای اینکه با یه رابطه رو بخوام حفظ کنم باید اونم ببینم دیگه. شما الان فکر کن مثلا سیاوش، خب من برای تو اینو بگیرم، من برای گفتم نه بابا من از تو میخوام خونت رو به من نشون بده، خب من برای خونش الان این فکر رو کردم که خونش رو مثلا الان چیکار کرد. میدونی چقدر طول کشید تا من برم خونش؟ برای خیلی مهم نیست که، برای خیلی مثلا خب ما رو ببری میبری رستوران دیگه، نمیدونم فلان میکنه دیگه. خب این شد زندگی یه رابطه واقعی. نه که من گفتم من میخوام این رابطه با تو مانا باشه، نه اینکه یه بار امروز مثلا فرض کنید یه رستورانی برای بردی بعد بگم آره خوب خرش کردم، این که نمیشه. در این حال که خب من روابطی رو ایجاد کردم که در حال همیشه اینجا مثلا اگر اومده یه کاری کرده یه نفعی هم برده. بعد به هر حال منظورم در رابطه با بهار اینه که وقتی آدم برخورد این فرد و نسبت به خودش میبینه توی مدتی که توی گروه بود من نگاه کردم، خب بعد شما نگاه میکنی میبینی که در رابطه با امیر، مگه میشه شما دو سال توی خونه بمونی بعد باهاش سیکس بکنی؟ خب تجاوز که بهت نکرده که خب دو سال شما دوست نداشتی هی باهاش سیکس کردی، این قابل قبول نمیشه که. پس یه منافعی تو این رابطه داشتی. خب اینجا هی کال، من این حس رو کردم که بهار در خیلی از مسائل کالکولیره میکنه، محاسبه میکنه که چقدر من تو رابطه ها میگیرم. خب شمایی که مثلا فرض کن با سارا یه برخوردی کردی، سارا میاد 5 میلیون به تو این هدیه رو میده، خب در مقابل
بهش حتی همین که این فکر رو بکنی که من هم چه کاری میتونم بکنم. وقتی سارا بگه نه من هیچی نمیخوام ولی تو این رابطه بیای مثلا برای گروه این کار رو بکنی، کانال اینجوری بکنی، بیای مثلا بگه منم زیبا تو این رابطه من میخوام تو عامل این مسئله شدی، تو باعث این جریان شدی، من میخوام یه کاری کنم. حالا جدا از اینکه رفته 2 میلیون هم درآمد داشته، حتی در این رابطه بازم فکر نکرد. تمام اینا وقتی آدم نگاه میکنه میبینه که خب شما خیلی حالت خیلی خوبه، اینجا داری عرق میخوری، اونجا داری سیگارتو میکشی، اونجا داری نمیدونم آرایش فلانو میکنی، فیسان پیسان خودتو داری، پس حالت خیلی بد نیست. نمیشه حال بد اینجوری نیست. بالاخره حال بد از چشما، از رفتار، از میمیک صورت، از همه اینا مشخص میشه. پس من نمیگم توی بازیگر خیلی خوبی هستی که رول بازی کردی، من میخوام بگم خیلی از حقایق رو، خیلی از مسائل رو توی این رابطه فقط بود خودتو میبینی. و بعد این فرد که میاد میگه من اینو گرفتم، من این کارو کردم، خب تو یک بار نیومدی بگی بابا این امیرم این کارو کرد برای من، امیرم این برنامه رو گذاشت، امیر این زحمت رو کشید، امیر فلان. خب تو کی هستی؟ چرا باید همه برای تو این کارو بکنن؟ تو در مقابل چیکار میکنی؟ آیا شما با یه معتاد زندگی؟ خب همون معتاد تو رو گردونده، همون معتاد رفته با موتور پیکیش کار کرده اومده اجاره خونه رو داده. تو بگو چقدر از اجاره خونه رو دادی؟ خب معتاد با اون اعتیاد با این چیز این کار کرده. شما سالم آدم خوب نتونستی مثلا برگردی به که امیر من میخوام مشارکت کنم در رابطه با هزینه این خونه، من میخوام مشارکت کنم در رابطه با نمیدونم، نمیشه دیگه، در رابطه با تهیه مواد غذایی، کارهای مختلف. چرا باید اون الان باید این ادعا رو بکنه وقتی از شما الان مثلا فرض کن میاد بعد از چند سال یه دفعه فلان میگه که من تمام روابطی که باشون دارم، میگه زیبا، من اگه این زیبا برای این کار زیبا کردم، زیبا 10 تا 10 برابر دیگه برای من این کار کرد. اون 10 برابر ما نمیگیم، شما 1/10 بگو چی کار کردی. چرا اینا عنوان نمیشه؟ این نشون میده که بهار تو این رابطه همش خودشو میبینه، مثل یه بچه، یه بچه کوچیک که مثلا غذای منو بدید، شکلات منو بدید، لباس منو بدید، اسباب بازی منو بدید. بابا تو الان میگی خودت نوه داری، چطور میشه بری چی؟ یه اصطلاح هم امروز یاد گرفتم از این عرب خوری ها، چی؟ اشخریز کنیم؟ اشخریز یا پیکر، یه چیزی مثل اصطلاح جدید. شما میخواییم بریم امروز یعنی اشکریز کنی، هزینه شدت میشه. شما میری مثلا فرض کن که چیزو میگیری، کفشو میگیری، در مقابلش چی کار میکنی؟ تو میری در مقابل اینو میگیری چی کار میکنی؟ همه اینا نشون میده در این وزنه، در این رابطه یک گیری هست، یه چیزی اتفاس فیلد، یه گیری هست اینجا، یک جا می میلنگه. خب کجا میلنگه؟ این سوال رو بهار از خودش بکنه. هی نمی، شما تمام پیامهای بهار رو ببینید، تمام پیامهای بهار، شما یک پیام از بهار بیایید به من نشون بدید که برگرده بگه که این اشکال به منم برد، این در این رابطه من ضعف داشتم، در این رابطه. همه آقا تو میتل پونکتی، مرکز ثقلی، ملکه الیزابتی، نمیدونم خوشگل جهانی، نمیدونم همه باید به خاطر خوشگلیت لبندیت یا نمیدونم چی همه باید بیان چیز بشن، همه برات به پات بریزن. نه، دنیا این نیست، جهان این نیست. برای همینه که من در مقابل
هر مسئله هر کاری هم که برای کسی میکنم ازش میخوام، ازش میگم تو در مقابل چه کاری میکنی. اینه که سیستم بهار، ببینی آدمی که میشین اونجا بعد شما با یه کسی، بابا تو خودت میگساری عرقسگی میخوری، خب از اون بر سیگارت برای تو یه چیزیه که اصلا انگار بازوته. من مثل تو یکی تو زندگیم دیده بودم، اونم لودویک بود. سیگار براش اولین مسئله بود تو زندگیش. خب بعد تو میخوای بیا از اعتیاد به شیشه انتقاد بکنی، بعد بگی ما اون معتاده. خب بله، اون یک کسی که به شیشه معتاده، به اون کسی که به تریاک معتاده به اونم میگه معتاد. تو معتادی، چون معتاد به تریاک این نیست. اون یکی رو میگه تو معتاد به نمیدونم قماری، تو فلان. تو الان یه سیخ، چی میگه سیخ، چی سیخ نه، یه سوزن به خودت بزن، یه سوزن به خودت بزن که اصلا تو توی این رابطه ها خب نشستی اینجا سیگارتو کشیدی و نمیدونم چه توی این زندگی من ندیدم نقشه مؤثری توی این زندگی خودتون داشته باشی. وقتی یه کسی، یه زن زندگی، یه کسی مثلا فردی مثل فوزیه، اصلا کاری نداریم به اعتقاداتش، به فکرش، به نمیدونم چی. هر جا بره بالاخره سعی میکنه که یه جای خونه رو درست کنه، یه نقش، یه نقش فعال بودن خودش رو نشون میده. احمد نقش فعال بودن خودش رو نشون میده. سیاوش اگر نجیب نقش فعال بودن، نجیب اینو، ولی سیاوش و زیا شما با اینا نمیتونی. سیاوش اگه دو روزه دیگه ببینیم همون تختش رو میتونه وز کنه، بعد بیان اینجا بشین از ستروان بودن و نمیدونم سوسیالیسم و نمیدونم همه حرف بزن. خب کی مشتریته؟ مشتریتو میشه زیا. خب با فقط حرفا که ما نمیتونیم دنیا رو، ما اصل رابطه همون بنیانش روی چیز. حالا من همین زیاب و همین سیاوش و همین نارم رد نمی کنم، به خاطر اینکه بالاخره توی این رابطه چیزه دیگه، باید من با اینا، با من که قدرتشو دارم، باید بتونم با اینا در جایی حرکت بکنم که بتونم مفید باشه برام. کما اینکه الان در همون 10% رابطه خودم با زیا تقریبا به جایی رسوندم که مفید باشه. خوشبختانه پسرش هم یه کار کرده که چون از این وگان هستش و نمیدونم غیر سیگاری و غیر مشروبی، و تو خونش مشروب رو ممنوع کرده، سیگار رو ممنوع کرده، الباتی رو ممنوع کرده. خب دیگه این برادر پسرش تأثیر مثبتی روی زیا گذاشته که یه مقداری حتی خودش سالم تر بشه. آره یک ویسکی بگیری میشه ها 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 هی ها ها هو ها ها چی؟ عشق ریز کنید، عشق ریز و عشق درش کنید. نمیشه که من نمیتونم باید، من الان یه همچین آدم باید کون مبارکی تو تکون بدی. خوشگل خانوم، اینجا پام درد میکنه، اونجا نمیدونم فلان دارم، اونجا صد تا بهانه میتونی داری بیاری، صد تا بهانه. ما چی دیدیم؟ ما چی باید ببینیم از تو توی روابطت؟ کار سازنده، کار مفید، کار که یک گوشه این جامعه رو بتونی بگیری دیگه. خب اومد این جلو. خب
عشق ریز میگن چی؟ یه چیز خیلی بامزه امروز یاد گرفت. چی خیلی بامزه، باید برم یه بار دیگه نگاه کنم تو این کانال چی ریز بامزه بود. خوبه راه دارم کس خوبه. بریم زیبا، شما چرا روزه نگه نمیداری؟ خب برای اینکه نیازی دیگه بهش ندارم. یه زمانی روزه برای من خیلی خوب بود، اون موقع انجام دادم، الان دیگه بهش نیازی ندارم. صحبتات کاملا درست. بهار نیاز به کمک داره، هر کی خونه خالی داره بگه. خب برم بگم بهش. خیلی خوشی گفتن کافیه عشق ریزی بکنی. عشق ریزی نمیدونم، باید نگاه کنم ببینم که چی گفتن. این چیزه خیلی بامزه بود جملش. آها عشق ریز راست میکنی، عشق ریز من تا حالا ندیده بودم. یعنی من محتاج همه هستم، من محتاج فقط زیا نیستم، محتاج سیاوش نیستم، من محتاج همه، من محتاج تک تک حتی شماها که به من پیام منفی میدید به شما محتاج هستم. اوه براسی خواستم بیام یه شکلاتی بیارم سر. یه دونم چه سامنم بیارم یه خورمه یه خورمه دارم یه خورمه دارم یه لباسام هم که بیام اینا رو به من با نارگیل خیلی بامزه درست کرده بودم. هم نارگیل زده هم مارسیپان توشو دانه. تا قبل از اینکه زیبا کامنت بخونه یه ریز من کامنت دوباره کردم. بچه مارسیپان رو گذاشته توش، خیلی خوبه، کن خودش درست کرده. آذر بزن آب بخوریم، هم تو چایی نیست. خلاصه میخوام اینو بگم که فیلم دوخ بوده ولی خواهش کنم من به همه تون نیازمندم، حتی به اونایی که خوش میدید. چایی باید درست بشه، تو این دو سه دقیقه تا درست بشه طول میکشه. فیلم پرن بازی ها بذار بذار یه حسایی به وجود بیاد حالا بعدش باشه. وای نات شاید گذاشتی. دوست خوبی هستی برای دوستات. آره بچه چی وسط اینه؟ مارسیپان از شیرینیه که با بادوم درست میکنن، توی بادوم درست میکنن. خونه سیاه خوش گذاشت، از اول لایف نگاه کنیم متوجه میشه. تو خونه سیاوش ما فکر کنم 10 دقیقه هم نشد، 10 دقیقه هم نشد، نه 5 دقیقه شد. تونستم 10 تا عکس بگیرم، یه ویدیو مسیج بگیرم، یکم این برابر نگاه کنم، یه تصویری داشته باشه توی خونش ها. 5 دقیقه تو خونش بودیم، بیشتر نه، چون نمیشه دستم بشین. دلت میخواد ببینم، دلم میخواد زیبا ببینم. خب بیا ببین دیگه، الان هم که میبینم تو دوست خوبی برای جیوای دوستات هستی. خب چه خوب، همشون من واقعا پول خوبه، پول دوستام رو دوست دارم، اون دوست خوبی براشون. آها چرا ادعای خدایی میکنی تو که نیاز من؟ آفرین، سوال خوب. اولا که من ادعای خدایی نمی کنم، میگم خدا هستی مثلا، ادعا نیستش، هستی. واسه اینکه شما الان بیا بگی من ادعای انسان بودن میکنم، نه انسان هستی دیگه. اما بعد ادعا نمیخواد که، واقعیت دیگه. دوم این که
خدا از همه سمبولی که در واقع آرزوهای انسان هست از همه نیازمندتر. شما نگاه کنید میگه که منو بپرستید، منو بپرستید. آهان راستی آخرین لحظه باید. یعنی چی؟ من نیازمند پرستیدن شما هستم. نیازمند پرستیدن شما هستم. تازه میگه اگه منو نپرستیدید من شما رو چیکار میکنم؟ مجازات میکنم. پس نه فقط منو بپرستید، باز اگه منو نپرستیدید مجازاتتون میکنم. دیگه نیازمند اندر نیازمند. حالا ما به اون مرحله اون از نیازمندی نرسیدیم. حالا نمیگیم که ما رو بپرستید، ما میگیم فعلا خودمون رو بپرستید. خودتون آلگه بای بای تا بعد.